بچه‌ها سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم خوب باشین. خوش اومدین به یه اپیزود دیگه با من. راستش رو بخواین خیلی اخیراً توجه من جلب شده به استان‌های مختلف ایران. خیلی اتفاقی اسمشون رو زیاد میشنوم. بعد دلم خواست برم سراغ کتاب آشپزیم، اونهایی که غذاهای بومی ایران رو در واقع متمرکز روش و به شکل خیلی فطری لرستان رو باز کردم. رسیپی ها رو نگاه کردم و بعد دیدم به به چه غذاهایی خیلی رشک برانگیزه. واقعا همه مردم این سرزمین، غذاهاشون، فرهنگمون، همه چیمون رشک برانگیزه. خلاصه این که دیدم چه سبزی‌های بومی که من حتی اسمشو نمیدونم با خودم یه قراری گذاشتم برم این مقداری رو اون اسامی که حتی مطمئن نیستم تلفظشون رو بتونم درست بگم و نامی ازشون ببرم، بنابراین نمی‌کنم تا برم تحقیقات بیشتری در رابطه‌شون بکنم. ولی سمت آش‌ها رو نگاه کردم، دیدم آش‌های زیادی دارن و یک آشی امروز میخوام براتون درست بکنم و با هم درستش بکنیم به اسم آش بادمجون که من مواد اولیه‌اش رو در خونه داشتم و آش ساده‌ایه و خلاصه امروز مهمان لرهای عزیزمون هستیم و قراره که یک آشی که مربوط به در واقع خطه لرستان میشه رو با هم درست کنیم. حدوداً 1 کیلو بادمجون میخوایم که من اینو پوست گرفتم و الان به مکعبای ریز میخوام خوردش کنم. به شکل کلی برای این آش ساده به عدس نیاز داریم، به بادمجون نیاز داریم، پیاز داغ میخوایم، کشک میخوایم، نعنا داغ میخوایم، نون خشک میخوایم و آب قلم اگر دلتون میخواد و من فکر میکنم که قابل هضم هم هستش. من قبل از اینکه بریم سراغ بادمجونامون اینجا یه قابلمه بذاریم به اندازه‌ای که احساس کنین تمام موادتون رو تا آخر بتونین توش قرار بدین، یا قابلمه 5 لیتری. البته حداقل خیالم جمع با تمام موادی که اضافه میکنم سر آخر جا کم نمیارم. حدوداً 1 پیمانه عدس دارم که اینو اضافه میکنم توش، مقداری روش آب میریزم، درش رو میگذارم تا این آبمون به جوش میاد و عدس شروع میکنه به پختن. بریم بادمجونامون رو خورد. خیلی خوب، بیایم اینجا. عدسمون قشنگ آبش جوش اومده، یه قاشق بیارم. آخه این قاشق نگاه کنید داستان داره، بعد براتون تعریف کنم. بذارین اینا رو بریزم. اینجا اگه دلتون میخواد اون آب قلمی که گفتم بهتون رو میتونید بهش اضافه کنید که اینم من بهش اضافه میکنم. نمکش رو هم بهش میزنیم، زیاد نزنید. ترکیب میکنم، درشو میبندم. خب این از این. اینجا یه چیز دیگه هم که باید بهتون نشون بدم، نون خشک گفتم داریم، کشک داریم که این کشک رو من یه مقداری رقیق کردم. احساس من اینه که این نان ممکنه که در رسیپی اصلی ممکنه این نون خاصی باشه، نمیدونم، ولی به هر صورت من اون چه که من از کتاب آشپزی خوندم نان لواشه. بنابراین یک نون لواشه که من اینو خشکش کردم و الان خوردش میکنم توی یه پیاله. این قراره که به آشمون لعاب بده. خب حالا این کشکمون رو که گفتم این مقداری رقیق شده میریزیم روی نون خشکامون که خیس بخوره. خب اینم از اینم میذارم اینجا کنار دستمون. خیلی خوب، یه هم دیگه هم بزنیم. به به، من عاشق بوی بادمجونم. حالا به هر شکلی معمولا میگن بهترین شیوه مصرف بادمجون به شکل پخته یا آبپزه، به خاطر اینکه
بادمجون در حالت سرخ شدهش برای کسایی که مخصوصا معده ضعیف دارن سنگینی حس سنگینی میده. بنابراین خب این شیوه سالمی هم هست به نسبت. و اما ایشون از اونجایی که من امروز آماده غر زدن در رابطه با هر چیم این بچه رو که میبینم، من خیلی از وسیله‌های دور و برم رو که میبینم منو به یک دورانی میبره و یاد خاطراتی میندازه. این و تعداد دیگه از کفگیر، ملاقه، قاشق، تخته، یه تعداد این شکلی رو من سالها پیش فکر میکنم، مثلا 5 سال 6 سال پیش، از چوب آزاده، درخت آزاد. من و دوستم ما همون موقع 5-6 سال پیش، شاید هم بیشتر، یک مجسمه‌ای درست کردیم. یادم اون زمان در رشت یک پارک مرکزی بزرگ داره که بهش میگن باغ محتشم. یک تعدادی درخت سوخته بود، متاسفانه از نگهداری عالی درخت‌ها آفت زده بودن. بعد من گفتن که چیکار کنیم با این درخت‌ها، چیکار نکنیم. اینایی که مثلا هنرمندای شهر رو صدا بزنیم بیان باشون مجسمه درست کنن و اینا رو از ریشه در نیاریم، همونجوری بمونن، حالا خوش شدن دیگه. منم از مدتی قبل خیلی ایدئالگرا فکر می‌کردم که خیلی دوست دارم وارد هنر شهری بشم، یه چیزای این شکلی. آره، یه مجسمه ساختیم از تنه بالایی، از بخشی از اون تنه درخت، یک شکل جغدی بود که خیلی لذت بخش بود. پروسه ساخت و یک بخشای اضافی اومده بود که تیکای کوچیک و اینا رو من برمی داشتم و بعد آوردم سر فرصت باشون اینا رو درست کردم. این بخش قشنگش بودش. نمیدونم مثلا الان عاقبتش چیه و تمام چیزایی که درست کردیم رو من دیگه سراغشون رو نگرفتم و دنبالشون نرفتم. عمر خیلی کمی داشتن، مراقبت‌های بد، نیست و نابود شدن. رودخونه شروع کرد به چی میگن نشست، یک بخشش میریزه و این مجسمه داشت میرفت تو رودخونه. بعد مثل که بردنش یه ور دیگه ای. بعد فهمیدم که چرا کار نمیشه. بعد فهمیدم که چرا خیلی هنرمندای دیگه کار نمیکنن. چرا مثلا در شاخه خودم چرا مجسمه‌های زیبا نمیبینیم زیاد در سطح شهر؟ به خاطر اینکه احتمالاً میان یکی دو تا درست میکنن دیگه، کلاشون هم بیفته بر نمیگردن. این بچه منو میبره به اون مجسمه و اون روزایی که پشت اون در میموندم که مثلا 6 ماه شد، خواهش میکنم این دستمزد من رو بدید. آره، خلاصه ببینید از این ملاقه من به کجا رفتم. خب بیایم اینجا، قربونش برم پیازای ما هم همه بیدار شدن. منظورم اینه که جوانه زدن. پیاز از اون در واقع چیزای این چنینی خیلی جالبن، به خاطر اینکه من الان وقتی این جوانه زده، وقتی نگاه میکنم راست میگه. توی گلدونا نرگسام جوونه زدن، یه سنبولی دارم اون سنبولم شروع کرده جوونه زده. از اون ور نگاه میکنم اینم پیازا هم توی سبد سیب زمینی پیاز جوونه زدن. کلن برام خیلی این بخش جذابیه که در غیاب بعضی از گیاها که همه خوابن این بچه ها بیدار میشن. بعد خیلی هم برام محترمن، به خاطر اینکه اولا حالا این که پیازه ولی همشون پیازن. اولا که خیلی چیزن در غیاب بقیه‌ان، بعد برای شما خیلی حس صمیمانه تری میده. مثلا شما تو این فصل و نرگس در میاد، سنبل در میاد و اینا، اینجوری که همه خوابن. آخه عزیزم چقدر هم قشنگی شما. اینا در میان خیلی برای آدم حس دلگرمیه و یه توجه ویژه تری بهشون داری. اینم هست در اون تعدد گل‌ها توی بهار و تابستون ممکن شما نتونید اون توجه تک به تک رو بهشون بدین. بعد از اون برم بخوای چیز کنی، شخصیتشون رو تجسم کنی، با خودم میگم که احتمالاً پیازا از اون آدمایی هن که اضطراب اجتماعی دارن. مثلا میخوام پیاده روی کنن، میگن که بذار من روز نمیرم، روز بیرون شلوغه، بذار غروب شب میریم، آخر شب خیلی مزه میده. اینا از اونها هن که زمانی میان از خونه بیرون که تقریبا همه رفتن خوابیدن. شاید هم
خیلی زرنگن، میدونن که اگه تو این موقع بیان بیشتر میدرخشن و توجه بیشتری میگیرن. به هر حال خواستم بگم خیلی بلاین. ببخشید که بیدار شدین، من مجبورم که پیاز داغتون کنم. من عاشق صحنه هاییم که وقتی مثل همین قابلمه که دارین نگاه میکنین همه اشیا ساکنه و یه عنصر مثل گرما باعث میشه که از کنار قابلمه یک بخاری بزنه بیرون و یا اون صحنه رو پویا میکنه و این خیلی زیباست. شعله کم در بسته. به به، عطرش عالی شد. یه کار دیگه ای که من میخوام انجام بدم، این مایتابه کوچیکو میذارم اینجا، یک مقداری روغن بهش اضافه میکنم، کم روغن حیوانی دارم که یه قاشقم اینو اضافه میکنم، این خوش طعمش میکنه، البته طبیعتا اختیاریه. یکی دو قاشق غذاخوری زردچوبه اضافه میکنم، اجازه بدید این زردچوبه قشنگ رنگش باز بشه، یه مقدار و عطرش آزاد. اینو تو این مرحله اضافه کنید به آشتون. تو این مرحله نمک نهاییش هم اضافه میکنم، فلفل سیاه کمی بهش میزنم و خاموشش میکنم. نعنا داغ برای روش البته الان درست میکنیم. این از این. میدونید که اینم چقدر سریع میسوزه، بنابراین خیلی زود یه تفته کوچیک که دادین سریع برش دارید. یه کوچولوش هم میخوام بریزم توی آش. به به، خیلی خوب، بریم دیگه سروش کنیم. اینم از آش بادمجون، چه عطری داره. شما بیا، بیاین داخل. به به، اینم از آش ما. احتمالا میتونید عطرش رو حدس بزنید. رنگی. اینم پیاز داغش که معمولا تزیینات ما
ایرانیان مرکزیه. بفرمایید. آش که میبینم یاد در همسایه میفتم. من یه ذره براتون بچشم ببینم چه مزه‌ایه. یه ذره از این پیاز داغ و نعنا داغش بردارم. عاشق این بخش آشم. با جاتون خالی. عطر کشک و نعنا داغ و پیاز داغ که به نظرم شما به هر چیزی بزنین خوشمزه‌اش میکنه. ببینید چه قوامی گرفته. کار بادمجونه، کار نونه. به به. عجب آشیه. خیلی خوشمزه است و به نظرم واقعا باورم نمیشه. باید باورت بشه. ولی بادمجون چقدر خوبه، پختنیش خیلی خوشمزه است. شما حتی احساس میکنین دارین با یک چیز خیلی پرملات، پرگوشت و اینجور چیزا مواجهین، ولی دیدین چقدر ساده است. سری میپزه، عدس سری میپزه، چیز پیچیده‌ای نداره و خیلی خوشمزه است. فکر میکنم میتونه کشک بیشتری داشته باشه. اگه شما درست کردین حتی 2 برابر این، من 1 پیمانه کشک ریختم، یعنی کشک رقیق شده. شما تا 2 پیمانه هم بریزید، ترشی خوشمزه ترش میکنه. عالیه. و اگه بادمجون دوست دارین به نظرم عاشقش میشین. خیلی خوشم اومد و خیلی خوشمزه بود. درست میکنم حتما بارها و بارها و پیشنهادم اینه که درستش بکنین و مطمئنم ازش خوشتون میاد. قربونتون تا اپیزود بعدی خیلی زود میبینمتون. مراقب خودتون باشید. میبوسمتون.